سلام. جانم عزیزم. وحید کجایی؟ شب شعرم دیگه، بهت گفتم دارم میام شب شعر، دوره هم با بچه‌ها شب شعر. آره میگم کجایی؟ یعنی چی کجایی؟ یه شعر بخون ببینم. شعر بخونم. ماییم و می و مطرب و این کنج خراب، جان و دل و جام و جامه در رهن شراب. باز مشروب؟ مگه تو نگفتی نماز میخونم دیگه مشروب نمیخورم؟ ای بابا این چه حرفی عزیزم؟ می خوردن و شاد بودن آیین من است، فارغ بودن ز کفر و دین من است. آها چشمم روشن. حالا با کیا هستی خبره؟ میگه که شاعر میگه که عزیزم فصل گل و طرف و جویبار و لب کشت، با یک دو سه یار و دلبر و هور سرشت. چی؟ هوری؟ دعا کن پامون جا نرسه، فقط آدرس رو بده. عزیزم آدرس که میگه راه پنهانی میخانه نداند همه کس، جز من